درود بر شما، چطورید عزیزان؟ توی این ویدیو میخوام به خصوص راجع به یک موضوعی صحبت کنم که نیاز چند تا نقطه بچینم و همه اینا رو یهو به هم وصل کنم و اونم چیزی نیست جز حرکت. خیلی چیزای مختلفی هستن که میتونن تجربه یک اثری رو برای ما کاملتر یا عزیزتر کنن و یک تجربه خاصی رو به وجود بیارن، ولی یک سری از اون چیزا هر چقدر که کوچیکه باز مهمتره، تا حدی که دیولپر باید تصمیم بگیره اوکی به نسبت تونی که من دارم و رو چیزی که میخوام فوکس کنم چقدر باید تمرکز بذارم رو موومنت و موومنت های پیچیده و کامپلکس داشته باشم، یا اینکه چطور حواس پلیر رو از این پرت کنم که بخواد به این موضوع توجه کنه. حرکت تو بعضی بازی ها انقدر کنده که ممکنه 1/3 تایمتون رو فقط همون موومنت بازی بگیره. قطعا بازی‌ها هستن که فوکسشون رو تراورسال و موومنت های پیچیده باشه، ولی هدفم به خصوص اونا نیست. درک یا به تصویر کشیدن حرکت توسط هر کسی میتونه متفاوت باشه تو مدیوم های مختلف حتی و چیز متفاوتی رو اچیو کنه. مثلا فیلم های میشن ایمپاسیبل که دویدن تام کروز عملاً یک امضاست، یا درک انیماتورها از این مسئله و شخصیت دادن با کاراکتر با صرف همین حرکت. اما این قضیه تو ویدیو گیم چطور کار میکنه یا میتونه کمک کنه؟ همونطور که بهتون گفتم چیز ریزیه، شاید به نظر ساده بیاد ولی مهمه. تا حدی که حدس میزنم تا همین الانی که اصلا اشاره کردم به این موضوع حرکت، سرعت و یک سری چیزها، درجا میتونید تو ذهنتون تصور کنید که آره من خیلی گیم ترسناکایی رو بازی کردم که دقیقاً با اون حس سرعت تونست اون ترس رو به دست بیاره. البته مسیر به خصوصی نیستش که بگیم حتما ابجکتیولی این درسته، خاطر اینکه همین الان ترس رو هم حتی در نظر بگیریم شکل ترس های متفاوتی داریم و وابسته به سازنده است که هدف مد نظرش چیه و میخواد چی رو به دست بیاره، که آیا میتونه توش موفق بشه یا نه. ویدیو گیم مشخصا مثل سینما، انیمه، سریال و چیزهای دیگه نیست. جاییه که شما خودتون موظف هستید که کیبورد، کنترل، دسته رو به دست بگیرید، بیاید یوتیوب ما رو سابسکرایب کنید، کامنت بذارید و همه چی شروع به حرکت کنه. ببینید با تقریب خوبی همه چی سنس آف ریالیتی داره، جدا از فاندامنتال انیمیشن و همین مسئله‌ای که همه چی نزدیک ترین حالت خودش رو به واقعیت داره، یا اینکه وزن چقدر اهمیت داره و کلا فیزیک چطور کار میکنه، یا حتی اینکه چقدر اون چیز فلویدیتی، اگزاجریشن یا ریدابیلیتی داره و با چه کانتکسی چه حسی رو در میاره. بازی ها هم خیلی ساده میتونن از تکنولوژی دم دستشون استفاده کنن و یک چیزی مثل اینپوت دیلی رو توی بازی خودشون قرار بدن و استارت قضیه از همینجا میخوره. اینپوت دیلی شما چقدره، اون لحظه که کلیدی رو فشار میدید کاراکتر شما چطور واکنش نشون میده، چقدر طول میکشه تا واکنش نشون بده و هر سازنده باید تصمیم بگیره که چقدر چیزها رو به ما نشون بده یا نده، چقدر ما رو محدود بکنه. کلا خیلی مهمه که در نظر داشته باشیم پکیج اون بازی مهمه و روی کاغذ خیلی چیزا میشه گفت که آره خب این درسته، شما باید با طبق این استراکچر و این الگوریتم اینطور این مسئله رو جلو پیش ببرید، در صورتی که ما کارهایی داشتیم که خارج از اون باکس طراحی شده بودن و کاری رو کردن که اشتباه بوده اما دقیقاً حس مد نظر رو به دست آوردن. حس قضیه خیلی مهمه. من بارها شخصا شنیدم که مپ دیزاین مانستر هانتر ورلد افتضاحه، بر اساس اون کرایتری هایی که هستش این دیزاین بدی داره، ولی اگه حس مد نظرت این بوده دقیقاً این داره همچین کاریو برای من میکنه و از این به بعد شاید بعد از تو الهام بگیرن تا اینطور در بیارن برای درست کردن اون حس مد نظر. و حالا چون این چیزایی که من میگم خیلی مهمه، هم حتما باید در نظر داشته باشید که بیش از حد یا بدون هدف اون کارو کردن هم اون چیز رو خوب نمیکنه. برای مثال فندوم گنشین ایمپکت اینطوری بودن که آقا این کاراکترها، این پوزی که داره، منو فلان، اینا خیلی ثابته، اینا این انیمیشن نداره، حرکت نداره، اصلا همش یک سری چیزا داره ریوز میشه و اینا اومدن تو بازی جدیدشون یه اشتباهی رو کردن که نمیگیم ابجکتیولی اشتباه کردن دیگه، وارد اون بخش نیت پیک و سابجکتیولی قضیه میشیم، ولی برعکس درگیر مسئله اوور انیمیشن شدن که این اوور انیمیشن میتونه فرم های مختلفی به خودش بگیره. ساده بخوام بگم حرکت یا موشن بدون هدف،
هر چقدر هم که آی کندی باشه متاسفانه خیلی چیزای بیشتری رو شاید حتی خراب کنه، چون انگار انیماتورها مثل دانش آموزی بودن که تکنیک‌های جدید رو یاد گرفتن و نمیدونن کجا استفاده کنن که افکتیو تر باشه و باعث میشه همه چی به هم ریخته بشه و یه جا همه اون چیزها هدر بره. در نتیجه انیمیشن بیشتر همیشه مساویه با بهتر نیست. خیلی موقع‌ها فاصله مکس خیلی مهمه، وابسته به حسی که پروژه میخواد به دست بیاره. و چه انیمیشن باشه چه ویدیو گیم، راجع به خیلی چیزهای مختلفی میشه صحبت کرد. سعی میکنم تا اونجایی که میشه به یک سری چیزها اشاره کنم که اگه من اون وقت کافی رو برای توضیح نذاشتم خودتون پیگیر بشید، یا حداقل اونقدر توضیح ندم که خیلی پیچیده یا تکنیکال بشه یا درگیر اون نظرهای متفاوتی بشیم که در هر صورت خواهند بود. اینا رو میخواستم جلوتر راجع بهشون صحبت کنم، ولی اول گفتم اون کلیت قضیه رو بهتون بگم، بعد چند تا مثال بزنم، به خاطر اینکه مثال‌ها تموم نشدنی‌ان. اصلا مگه میشه بازی داشته باشیم که توش حرکت نباشه؟ الان یکی مثال من مشخصا ردد 2. انیمیشن ها به صورت عمدی کند هستن به نسبت اکثر بازیایی که ما تجربه میکنیم. بازی اینپوت دیلی داره همونطوری که گفتم، و خب این تصمیم های به عمد و اون شکل فضا گذاشتن یا محدود کردن شما موجب به تریگر کردن یک سری حسای به خصوص میشه و شما رو تو مسیر درست قرار میده. من شخصا مخالف این حرف یا مارکتم که میگن do it your own way، هر کاری میخوای بکن، ما اصلا هیچ کاری نداریم، ما یونیتی گذاشتیم تو خود بازی خودتو بساز. بالا بریم یا پایین بیایم اینا میخوان یک مسیر رو برای شما بسازن. حتی اگه اون مسیری این باشه که هر جور با ذهنیت خودت میخوای بری جلو، بازم همونه. همونطور که هیچ کاری نکردن یک کاری کردنه و خیلی اهمیت داره، همونطور که یک سری جا بر حواسمون باشه هیچ کاری نکنیم یا کاد نزنیم تا بتونیم نامینیت شیم برای اسکار بهترین ادیت، یک سری جا هم تو بازی باید در نظر بگیریم که چقدر پلیر رو محدود میکنیم یا بهش آپشن میدیم. و صد البته هر گیمی هم یه طور این کارو میکنه و شما رو کانکت میکنه با گیم و اون کانکشنی که بین شما به وجود میاد و اون کامیونیتی که یه درک درستی از هم دارن فقط با حرکت که نیست. مثلا در رابطه با یک چیزی مثل سولز ها میتونه همین دیفیکالتی باشه، محدود بودن این بازی که باعث میشه هر کس دیگه هم که این اثر رو تجربه کرده بتونه کانکشن و یک تصویر کاملتری رو از شما داشته باشه. و البته شاید بهتر باشه اصلا بیشتر از دیفیکالتی راجع به همین انیمیشن ها نسبت به سولز ها صحبت میکردم از اول. اصلا یکی از عواملی که میتونه دیفیکالتی رو براتون کم کنه با انتیسیپیشن، یعنی صرف نگاه کردن به این که چقدر بازی ویژوال کلاریتی داره و چقدر اون انتیسیپیشن رو درست درآورده میتونه موجب بشه به این که اگه ما دست از حرکت برداریم، یک لحظه صبر کنیم و رو اون دکمه رول نزنیم، با دیدن حریفمون و شلوغ نکردن قضیه میتونیم بهتر واکنش نشون بدیم که مشخصا خود فرام سافر هم یک سری جاها بد در میاره، یعنی دیگه اصلا کارش نمیشه کرد و شخصا بدم میاد. ولی یک بار دیگه تکرار میکنم این قضیه رو که باید حتما در نظر بگیرید که به همین سادگی نگید که ابجکتیولی یک چیزی بده. خیلی چیزا رو باید در نظر گرفت و چون صرفا ما حال نکردیم یا حس خوبی نداده نگیم پس حتما بد بوده. چندی بار گفتم تجربه مد نظر سازنده و مسئله سرعت رو به نسبت بازی ترسناک مثال زدم. فرض کنید الان ما کلی فیلم و انیمیشن اسپیدستر دیدیم و میخوایم یه بازی از اینا بسازیم. خب سوپرمن خیلی سریع، فلش خیلی سریع، سرعت رو شما چطور در میارید؟ ترجیح میدید مثل مگا مایند باشه یا مثل فلش؟ دوست دارید وقتی بازی میکنید همه چی دور براتون کند بشه یا انقدر سریع که خودتون هم هیچی نبینید؟ و تمام این چیزهایی که کنار هم قرار میگیرن اون تجربه خاص رو برای ما در میارن و لحظاتی رو در میارن با یک سری حسای فوق العاده. حس قضیه همیشه خیلی مهمتر از هر چیز دیگه ایه. ممکنه یک چیزی کارش اشتباه انجام بده ولی حسی که در میاره انقدر یونیک و خاص باشه که میگم همینو میخوام، فیکسش نکن. و میرسیم به بخش آخر ویدیو، حس قضیه است که مهمه و میخوام راجع به آرمورد کور 6 صحبت کنم. یکم خودتون فکر نمی‌کردم مک دوست داشته باشم. بچگی ترانسفورمرز دیدم، گاندام دیدم، چیزهای مربوط به مک دیدم، ولی کنترل این کاراکترها یا که چه حسی میتونن داشته باشن هیچ وقت درست در نیامده تا اینکه خودم آرمورد کور 6 رو بازی کردم. یادمه وقتی که بازی رو تجربه کردم دبلیو رو که فشار دادم رفت رو هوا. من نه برای بازی هایپ بودم، نه به اون شکل به مک علاقه دارم و نه حتی وقتی بقیه تعریف میکردن از اثر من اینطوری بودم که اوکی احتمالا خوبه دیگه. اینطوری بودم نه، من با خودم بازی کنم و متوجه بشم. و این حسی که آرمورد کور 6 داشت فوق العاده بود.
یعنی اگه بگیم شما یه شونه چپ دارید، شونه راست، دست چپ، دست راست و پاتون رو هم میتونید کنترل کنید و یه لگدم بزنید. من اینطوری بودم که میرفتم درگیر میشدم، داج میدادم، رو شیفت که میزدم حس میکردم تو زندگی واقعی مانیتور همه چی داره خورد میشه. اون سنس آف اسپید و اون شکلی که داره منو ایمرس میکنه و اینطوری بودم که با یه ریتم به خصوصی اون کنترلر رو مکم داشتم و واسه اون چشین آخرش یه لگدم میزنم. اصلا فوق‌العاده‌ای داره. اصلا تو چطور میخوای وزن و حس همچین چیزی رو در بیاری؟ مکیه که اندازه 3 تا تریلیه که مشخصا به نظر من آرمان کورشیش خیلی خوب این قضیه رو در آورده. ولی اگر شما برید یه چیزی مثل مکا بریک رو بازی کنید، اصلا حالا اگه بگیم نیترو بگیم نگیم داج و اینا، من هر نیترو توری که میزدم اینطوری بودم که اصلا حس درستی نمیده. اصلا مک و دبلیو رو که میزنم کنترل میکنم یه حس خیلی اشتباهی میده و وزن و همه چیشو اشتباه در آورده و به نظرم اگه این دوتا اثر رو تجربه نکردید سراغ همین دوتا برید و مقایسهشون کنید قشنگ متوجه منظورم میشید. تجربه های شخصی خودتون رو به خصوص با این مسئله کامنت کنید و بگید که چه حس به خصوصی رو گرفتید از شکل حرکت یا موومنت تو یک بازی به خصوصی و اون چیز فوق‌العاده‌ای که واسهتون در می‌برده. مثلا یک عزیزی به من میگفتش که بتمن خیلی بیشتر به من حال میده تا اسپایدرمن، صرفا به خاطر اون شنلی که داره و بارونی که بهش میزنه و اون بادی که جابجاش میکنه و اون حس درستی که در میاره. خیلی چیزای زیاد و پیچیده‌ای هست که بخوام بیشتر روشون سوار بشم، ولی متاسفانه تایم محدوده و چیز دیگه ای نمیمونه. امیدوارم که از ویدیو لذت برده باشید و دمتون گرم و همین. شب و روزگار خوش.